به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام و درود برادران خواهران گرامی. سرآخر تشکر از همه برادرانی که این شرایط رو مهیا کردن و نصیب دست که ما هم در حضور شما باشیم و یک صحبت های اطرافی موضوع های روز داشته باشیم و یک چنین جلسه های در دیگر نمایندگی های پیمان ملی تاجیکستان برگزار شد. از آلمان شروع شده تا لهستان و امروز در شهر وین و به همین شکل در آینده ماهی آینده شاید در دیگر نمایندگی ها یک چنین نشست‌هایی برگزار شود به خاطر باز هم نزدیک شدن به هم و پیدا کردن راه‌های درست مبارزه و هر چیز زودتر خلاص شدن از این مشکلاتی که الان دامنگیر ملت تاجیک است. و چون برادران از افراطگرایی صحبت کردن و برادر محمود جان هم یک قصه یک حالتی از یکی از برادران تاجیک را نقل کرد، منم یک قصه که خودم رو پرو شدم در اینجا میخوام یادداشت کنم، چون این بیانگر حجم مشکلات امروز ملت تاجیک است. یعنی در هر جا مثلا نه تنها تو ملت تاجیک حتی نام تاجیکستان در روی خطی خطرناکترین از جمله کشورهای خطرناک قرار داده شده است. یک هفته قبل بود این حادثه که من خودم رو پرو شدم، وقتی که وارد یکی از بانک های لهستان می شدم به خاطر گرفتن کارت بانکی و قبلا هم برادرای تاجیک از این بانک کارت داشتن، این کارت گرفته بودن، اما بعد این حادثه ها و بعد این واقعه هایی که رخ داد علیه این سیاست بانک ها حتی در قبال تاجیکستان عوض شده است. وقتی من وارد بانک شدم و صحبت کردم، حجت های خود را پیشنهاد کردم، وقتی که دیدم تاجیکستان هست گفتن که ما این بانک ما دیگر از این بعد با تاجیکستان همکاری نمیکند. من حیران شدم، گفتم که چرا؟ من 8 سالشی در لهستان زندگی میکنم، این چنین با این چنین مناسبت برخورد ندارم. از دیگر بانک ها من مثلا کارت بانکی دارم و دیگر تاجیک ها. بعد اون وقتی که من خیلی اصرار کردم، خواهر کارگر هم مجبور شدن که اون کامپیوتری کاری بزرگش رو برگردونن به طرف من و نشان دادن که وقتی که ما معلومات های شخصی نفر رو در سیستم وارد میکنیم، اون کشوری که ما با اون همکاری میکنیم در مانیتور ما پیدا میشه. و برای من نشان داد غیر از تاجیکستان همه کشورهای منطقه هست، ازبکستان حتی ترکمنستان هست، حتی افغانستان هست، همه کشورهای منطقه هست، تنها تاجیکستان در سیستم اینها وجود ندارد. اما یعنی این بیانگر این است که واقعا امروز ملت ما در یک مشکلی جدی گرفتار هست و برای از این مشکلات برآمدن واقعا یک خیلی برای ملت لازم است که دست به کارهای جدی‌تر بزند و قربانی‌های بیشتر در این راه از خود نشان بدهد. چون در طول تاریخ اگر ما ببینیم هر ملتی که در گذشته در یک چنین مشکلات جدی روپرو می شود، واقعا اون مردم اون ملت دست به کارهای خیلی جدی میزنند تا اینکه بتوانند ملتشون رو از این وضعیت بیرون کنند. دیگر در اینجا ما نباید در سطح یک حزب یا که یک نمیدونم حرکت یا که یک جمعیت فکر کنیم، دیگر لازم است برای تک تک ما که در سطح ملی فکر کنیم و تمام تلاش را باید داشته باشیم که تمام ملت خودش رو مسئول بداند و برای نجات از این مشکلات هر یک فرد تاجیکستانی یعنی خودش رو مسئول بداند و شریک این راه بداند. و برای این حالا مسئله افراطگرایی هم باشه، مسئله این مشکلاتی که در تاجیکستان باشد، یکی از سبب‌های اساسیش از نگاه من این جهل است، جهالت مردم است، جهالت ملت است در همه ساحه‌ها باشه، چی در بخش سیاسی است، در بخش علم و معارف است، در هر بخشی که باشد این سیاست جهالت واقعا یک سبب شده است که امروزه ملت ما به این حال رسیده است. از همه اول باید تمام اون نفرانی که واقعا دلشون برای ملت میسوزد در سطح بلند برداشتن آگاهی سیاسی این مردم باید تلاش کنند.
برای چی مثلا بالام برداشتن سطح آگاهی مردم؟ چون اگر سطح آگاهی مردم در از نگاه سیاسی بالا نرود، دیگر اون ملت، اون مردم خودش رو مسئول احساس نمیکنه در قبال این مشکلات. اون وقت یک نفر شهروند خودش رو مسئول حس میکند در قبال این مشکلات و برای خود وظیفه میگذارد که باید با این مشکلات مبارزه برد، که یعنی آگاهی سیاسیش به سطح رسیده باشد. ببینید در طول تاریخ همیشه نفرانی که ملت ساختن، نفرانی که تمدن ساختن، به تنهایی خود به تنهایی این کار را انجام ندادن. اولین قدمی که میگذاشتن تلاش میکردن که اون ملت، اون مردم در این کار مهم با اونها شریک باشند. یعنی این وظیفه اولین درجه ما در این روز است و این مفهوم ها را ما باید با هر شکل، با هر روش در ذهن جامعه جا کنیم، در ذهن ملت جا کنیم. از آنجا که ملت ما اکثرا مسلمان هست و هر صحبتی می شود، چی سیاسی باشد، چی مسئله اقتصادی باشد، چی مسئله جامعه باشد، یعنی همیشه می خواهد که یک دلایل دینی برای اون پیشنهاد شود. این طبیعت یک انسان دیندار هست که هر وقت می خواهد برای این که در اون کار انگیزه پیدا کند، در اون کار برای رسیدن به اون هدف تلاش کند، یعنی منتظر این است که برای اون یک دلایل دینی برای اون پیشنهاد شود. بهترین دلایل برای این عملی همگانی یا اینکه مثلا همه ملت رو به این بیارد این است که ببینید پیامبر ما در اولین قدم هایی که برای تغییر این جامعه امروزه در مکه اقدام کردن، اولین قدم هایی که در این زمینه گذاشتن، حتی پیش از این که مثلا مبعوث شوند به پیامبری، در فکر تغییر جامعه بودن، وضعیت جامعه را درک می‌کردن، مشکلات جامعه را درک می‌کردن. در اون زمان وقتی او را پیامبر صلی الله علیه و آله را برای حکمیت، برای مثلا داوری در یک قضیه فرا می‌خوانند، مسئله گذاشتن سنگ حجر الاسود در مکان خود، ببینید پیامبر در اینجا چی کار انجام میده. اولین کاری که انجام میده این است که با اون درایتی که دارد تلاش میکند که همه این قبایل، همه این مردم مکه در این کار با او شریک باشند. یعنی شروع کار همین است و پیامبر ردای خود را در زمین پهن میکنن، حجر الاسود را میگذارن و از هر قبیله خواهش میکنن که از اطراف چادر بگیرن. یعنی مشکلات ملت رو برطرف کردن به مانند این مشکلات، به مانند این چی است؟ این سنگ است. یعنی این وضعیتی که ما داریم امروز باید همه مردم، همه ملت از اطراف این بگیرد و این ملت رو از این بدبختی برد به بالا. یعنی این عمل پیامبر واقعا باید یک نمونه و یک راهکار اساسی برای تک تک امروز مردم و شهروندان و خصوصا مسلمان تاجیکستان باشد. یعنی که تک تک مردم خودش رو در این مصیبت شریک بداند و برای رهایی این مشکلات تلاش کند. و این وظیفه امروز ما است که ما چون هم خود را مبارز میدونیم و در سرگاه مبارزه قرار داریم و خیلی برادران و خواهران ما این همه مصیبت را تحمل کردن، حالا هم تحمل دارند. در تاجیکستان خیش و توار در مصیبت، برادران و خواهران ما قسمش در زندان و حالا هم دارن از این مبارزه دست نمیکشه. این واقعا جای قدردانی هست و باید هم تلاش بیشتر کرد. شروع از خودمان که ما تک تک برادران ما باید شریک باشند در این راه. اون شراکت به هر شکل میتواند باشد. قسمت دیگری عملی که مثلا ما باید در ذهن برادران خود منجا کنیم، این هر کاری که از دستی برادری میاد باید انجام بدهد. اون نباید که فکر کند که این کار خیلی خرد است و هیچ تأثیری ندارد. اندکترین کار در این روز قدر و قیمتش در نزد خداوند که قدر دارد، جایگاه دارد. چون ما در شریعت داریم واجب وقت داریم. واجب وقت خیلی، شناختن واجب وقت خیلی مهم است. ببینید در تعلیمات دینی در یک جای پیامبر میاد میگه احترام پدر و مادر از افضلترین عبادات است. در جای دیگه میگه پیامبر که صلات در وقتش از بهترین عبادت است. در جای دیگه میاد یک عمل دیگر از افضلترین عمل ها میشمارد. برای چی است این فلسفه؟ این به این خاطر است که یعنی هر عمل در جای خودش از بهترین عمل ها حسابیده میشه. یعنی امروزه برای آگاه کردن مردم هر عمل کوچکی ما اون منزلت و فضیلت را دارد. حتی یک لایک گذاشتن در یک پست خوب علاکه این اجر و ثواب و پاداش دارد از نگاه دینی.
از نگاه باورهای دینی، نه تنها مثلا مسئله دنیوی. پیامبر صلی الله علیه و آله میگه در حدیثی، اونم در زمانی میگوید پیامبر که باید اصحاب پیامبر به نبرد بیرون، والا الان غزوه تبوک اگر ذهنم خطا نکند، و تشویق میکند مردم رو، اصحاب رو، مسلمانان رو برای سهم گذاشتن در تجهیز لشکر و میگه اتقوا النار ولو بشق تمر، اتقوا النار ولو بشق تمر، یعنی خودتون رو از دوزخ نجات بدید اگرچه با پاره از خرما باشه، پاره از خرما. ببینید این عمل، دادن پاره از خرما در این حالت، یعنی این قدر افضلیت جایگاهی از نگاه دینی و از نگاه خوب عقیدوی و هم از نگاه تغییر جامعه، برای اینکه جامعه را تغییر بدهی و احساس مسئولیت کنی، حتی از اندکترین عمل نباید خودداری کرد. در جای این عمل، یک عمل اندکی ما مثلا جایگاه شد از در همین زمان، مثلا در همین زمان یک نفر شد خیلی کار انجام بدهد ولی این عمل یک مبارز، این عمل یک مبارز یک پیام درست و حسابی رو برای مردم رسانیدن، ثوابش 10 برابر اون عمل است که در نظر اون خیلی کلان میتونه. و همین خاطر ما این مفهوم ها رو باید در ذهن مردم جا کنیم، خصوصا از مبارزین شروع کرده. نباید یک خواهر و برادر امروزه مبارز عمل هایی که انجام میدهد کوچک بشمارد، چون این نمود پروپاگاندا از جانبی نمیدونم هر کی باشد، بیشتر از جانبی شاید دیگر طرف القا شود و اکثر برادران ما متاسفانه این چیزها رو به زبان میارن و در بین برادران و خواهران ما این چیزها رو میگویند که این عملهای ما نتیجه نمیدهد، یعنی این کارهای ما بیفایده است، یعنی نباید این به این چیز اجازه داد. هر عملی که هر برادر انجام میدهد، حتی با قول امروزه یک لایک اجر و پاداش دارد. در این مرحله که ما قرار داریم و این مرحله که ملت ما در این بدبختی قرار دارد، هر کسی این عمل را انجام میدهد به خاطر رضایت خدا، به خاطر خدمت به خلق خدا، به خاطر نجات ملت، اون در نامه اعمالش حتما اجر و پاداش نوشته می شود. نباید ما غافل شیم، نباید ما فریب مثلا حرفای نفرانی را بخوریم که اصلا از مبارزه بوی نمیبرند. این خیلی مهم است. مسئله دیگر از این مهمتر مسئله این است که امید در قلب، در دل مبارزان دوباره باید برگردن. امید باید در قلب تک تک مبارز برگردانیده شود و هر مبارز باوری کامل داشته باشد که به پیروزی میرسد، امسال یا فردا، امروز یا فردا. یعنی با این نگاه باید حرکت کرد، چون پیامبر ما با این نگاه حرکت میکرد. پیامبر ما که ما ایمان به او داریم و همیشه از او میبالیم، با این نگاه حرکت میکردن در سخت‌ترین حالت‌ها، در سخت‌ترین حالت‌ها، در ناامیدترین روزها با این نگاه حرکت میکردن. مثلا غزوه خندق اگر یاد داشته باشم برادران خواهران، در اون روزهای سخت‌ترین پیامبر یک پیام‌های برای اصحاب میداد که اصحاب حیران میشدن که این چی پیام هست. در این روزه که ما از گرسنگی در شکم خود سنگ می‌بندیم، ولی این پیام‌ها مردم رو زنده میکرد. باید تک تک مبارز امروز با این نگاه حرکت کنند. به همین خاطر است که پیامبر صلی الله علیه و آله میگوید اگر قیامت قائم شود باید این شعار باشد برای ما، این یک شعاری تک تک مبارز باشد. پیامبر میگه اگر قیامت قائم شود ولی در دست شما یک نهالی است و شما میخواهید اون رو در زمین بکارید، نباید از این عمل دست بکشید. یعنی در سخت‌ترین وضعیت‌ها، در سخت‌ترین حالت‌ها نباید انسان ناامید شود. با امید آینده، با امید مثلا پیروزی، با امید مثلا موفق شدن، با امید نجات ملت باید حرکت کرد. یعنی این شعارها، این مفهوم‌ها رو با ما کوشش کنیم که به گوش تک تک مبارزین اول برسونیم و بعدا این آهسته آهسته انتقال شود به ملت و این مفهوم‌ها و این شعارها تبدیل شود به بگیم یک روزنه‌های امید برای مردم. یک عملی یک جایه، شریکی در عمل، دومش عمل اندک، اگرچه خیلی اندک هم باشد نباید اون رو ناچیز شماری، باید اون رو انجام داد. هر نفر بر اساس توانایی خودش، یعنی هر نفر بر اساس توانایی خودش باید سهم خودش رو در این زمینه بگذارد. و قسمت سوم این مسئله این که امید رو در قلب تک تک مبارزین باید دوباره زنده کرد و اگر نه این فرصت ها از دست می رود. و یکی از حالا
من یک نکته دیگر با آخر برسون صحبت ما خیلی مهم است. حالا ما باید علاوه بر همه اینها باید یعنی واقعا افتخار داشته باشیم که یعنی امروز در این وضعیتی که ملت قرار دارد خداوند ما را انتخاب کرده است برای این راه. یعنی این راه واقعا راه پرشرف است و یکی از قانون‌های تغییرات اجتماعی، تغییر جامعه ها این سنت عوض شدن هست. سنت عوض شدن هست. یعنی یک نفر مبارز است، حرکت میکند، در راه مبارزه است، جدی است، ولی با اندک سبب‌های ناچیز از کنار میاد از مبارزه، با همین شکل رفت میرود، ولی جای او را حتما نفر دیگه میاد پر میکند. یعنی این قانون الهی است. اگر ما امروز نکردیم، امروز یقین داشته باشیم که امروز ما این وظیفه و مسئولیتی که به دوش خودمان است انجام ندادیم، حتما نفر دیگر جای ما را پر خواهد کرد. حتما نفر دیگری پیدا می شود و ما نگاه میکنیم از دور، از نزدیک در اون مبارزه نیستیم، از دور نگاه میکنیم و اون نفر حتما کاری ما را انجام میدهد. این بسیار سخت است. حالا که این فرصت را خداوند برای ما داده است، باید با این شعارها، با این نگاه، با این امید حرکت کنیم و هر چی میتوانیم مردم را بیدار کنیم و در راه مبارزه قدم های استوار بگذاریم. بار دیگر تشکر از